الو، چطوری عروس فراری؟ وای خیلی بیمزه چی من. از خونه چه خبر؟ چی کار میکنن؟ هیچی، اصلا مامان تو سالن به سمت خودکشی پیش میره. مامانی هم سعی میکنه همه چی تو چشمای مامان عادی جلوه بده. منم تو اتاقمم مثل همیشه، همه چی رو به راهه. مامان حرفی نزد؟ کلا سکوت پیشه کرده. ای وای، پس بگو بیچاره شدیم. تو چرا بیچاره ای؟ کاسه ها سر من میشکنه، تو که خونت جداست. باشه، من فردا صبح اول وقت برای صبحونه میام اونجا، باهاش حرف میزنم. باشه بیا از دلش در بیار. باشه، شب بخیر. بفرمایید. ممنونم. نوش جونت. صبح بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر پسرم، صبح بخیر. چه خبر از دیشب بگو. دیشب شب خیلی عجیبی بود. عجیب یعنی چی؟ از چه نظر؟ مدیر مدرسه تو آذرخش خانوم فاتح مابادا دختر بزرگ اون ازدواج کرد. چی؟ آره. یعنی چی؟ تو جدی میگی فاتح زن فاتح اون بوده؟ چرا شوکه شدی؟ نمیشه؟ خب شدنش که میشه، اما خب آذرخش خانوم عمو زنمو اینا رو دیده؟ البته که دید. عجب جدی نفرین رو برای بچه گرفته. چرا؟ چطور مگه؟ بابا آذرخش خانوم خشنه، یه چارچوب و طرز فکر مشخص داره، ریخت و لباس و ظاهر براش خیلی مهمه، یه زن مدرن و بازه، از کسی هم که اینطور نباشه بدش میاد. خب اونا هم که اما محجب بودن یه زن دلیل نمیشه که زن مدرنی نباشه. زن عموت هم میدونی که همچون زنی نیست. اما آذرخش همچین زنیه. گرفتی؟ میدونی الان تو اون خونه چه خبره؟ یه چیزی بگم، من و چیمن الان فامیل شدیم. آره، پسر عموت و خواهر چیمن ازدواج کردن، یعنی فامیلین دیگه. باورم نمیشه. خب خوبه، پس منم میرم تو مدرسه سر به سرش میذارم. چرا نگو، البته که سر به سرش نمیذاری. بابا یه خورده شوخی میکنم، حول ورت نداره. دخترها خیلی حساس میشن، اذیتش نکن. عزیزم نخوابیدی؟ خب نتونستم بخوابم. بیا. عزیزم اینطوری نکن. دیروز بزرگترین سنگو برداشتیم. سخت‌ترین مرحله بود. من امروز یه سر برم خونه ببینم حالشون چطوره. هر طور که حالت بهتر میشه من میرسونمت. عشقم، میشه من خودم تنهایی برم؟ خیلی خوب باشه، پس بذار راننده برسونتت. باشه. اگه چیزی بشه که ناراحتت کنه یا دلتو بشکنه، اصلا با کسی بحث نکن. اصلا. باشه؟ قول بده. باشه، قول. مادرت هم به مرور عادت میکنه. خیلی خوب، برین دست مادرتونم ببوسید. باشه.
دعا؟ عزیزم هیچ نگران نباش، مادرم خیلی مهربونه. باشه؟ خوش اومدین بچه ها. بیاین تو بیاین. خیلی ممنون. خوش اومدی دختر قشنگ. ممنونم. عزیزم. مامان. خوش اومدی پسرم. بفرمایید بشینید. بشینید. بیاین بر. خب چطوری دخترم؟ خیلی ممنونم. شکر خدا. با پدرتون صحبت کردین دیگه؟ بله مامان جون، اجازه رو گرفتیم. خب خدا رو شکر. بابا برای محرمیت یکی رو پیدا میکنه، بعدش هم سریع عقد رسمی میکنیم. خبر دارم. البته الان دیگه یکم دیر وقته. میخواستم با حاجی محمد صحبت کنه، اما اگه نتونه بیاد محرمیتتون میمونه برای صبح. با پدرتون حرف میزنم، دیر یا زود حل میشه. تو هم موافقی دعا جان؟ بله. پسرم، عروس خانومو با داداش و خواهرات آشنا کن. باشه عزیزم؟ باشه مامان جان. دخترمون خیلی ساکته، حرف نمیزنه. چه؟ مامان جان یکم استرس داره. بله خیلی هم زیاد. استرس نداشته باش، ما دیگه یه خانواده ایم. دلمون میخواست همه چی با رسم و رسومش پیش بره، اما چاره چیه؟ خواست خدا این بوده نه؟ اینجا خونه تو هم هست، معذب نباش، راحت باش عزیزم. منم مثل مادر خودت. تو دیگه 2 مادر داری. تو دیگه هم خانم فاتحی هم دختر خودمونی. خوب؟ خیلی ممنونم پنبه خانم. به من بگو مامان. خواستی بگو مامان، نخواستی بگو مامان پنبه. هر کدوم دلت خواست. خوب؟ باشه مامان پنبه. خیلی خوب، دیگه با خواهر برادراتم آشناشون کن. ممنون مامان جان. منم میرم پیش بابات ببینم با حاجی محمد حرف زده یا نه. بریم. از گوجه های من نذاشتین برام؟ اینا شن خانم. اینا نیستن که، اونا صورتی بودن، از شهرستان آورده بودن. اون روز نیلای خانم با اونا املت خواسته بودن. آها، اونا برای املت درست کردن نیست. اما حالا صبح همگی بخیر. صبح تو هم بخیر گل پسر مامان. قربونت برم. عروس خانم کجاست؟ خونه مادرش. دوبله شده در استودیو جم. چی شد؟ پسرم بابات عصبانی نشه یه وقت ها؟ واقعا که از روز اول رفته خونه این مادرش. اینا تو رو چرا با خودش نبرد؟ به تو چه آخه؟ مگه چیه؟ آره دیگه، برادر من حقش همینه. وقتی بدون شناخت ازدواج کنی آدم حسابت نمیکنه. ها آفرین آبجی. رفت خونه مادرش که یکم صحبت کنن. نمیفهمم این بحث برای چیه. خب پسرم، اول صبح خیر میگفت بعد میرفت. حالا تو بعداً به زبون خوش بهش بگو که بابات سر سفره حساسه. باشه مامان جان. صبح همگی بخیر. صبح بخیر. صبح شما هم بخیر عبدالله خان. امیدوارم کارات خوب پیش بره. خیر باشه پنبه خانوم. میبینم که امروز صبح خیلی شنگولی. چون شما رو دیدم. خانومت کجاست پسرم؟ بدحال. نه بابا، رفت خونه مادرش، از اونجا هم میره دانشگاه. خیلی خوب، به سلامتی. دوبله شده در استودیو جم. بابا میدونی که دعا حامل است، برای همین نمیخوام تو این دوره ناراحتش بکنم. مادرش هم از ازدواجمون بیخبر بود،
گفتم بره حرف بزنه آشتی کنن. نمیفهمم مادرش چرا اخم و تخت میکنه. خودشونم شو کنن به خانواده مثل ما دختر دادن. از اون نیست. اونا فامیل ما ان دخترم. خود فاتح نور چشمیه. خانواده زنش هم نور چشمی شدن. چی میگی؟ خانم تو با مادر عروسی تماس بگیر. اگه کاری ندارن امشب یا نهایت فردا شب یه شام دعوتشون کنیم. یکم گرم میگیریم ارتباطمون بهتر میشه. در ضمن راجع به عروسی هم صحبت میکنیم. باشه چشم عبدالله خان، باهاشون تماس میگیرم. بفرمایید شروع کنین. نوش جونتون. نوش جان. من تو رو نمیشناسم دعا جان. دختر من نمیتونه این باشه. مامان جون برای چی شلوغش میکنی؟ مگه چی کار کردی؟ آدم کشتی؟ از یه مرد غریبه حامله شدی، بعدش رفتی باهاش ازدواج کردی، تازه خانواده‌شم چی؟ خانواده‌شم چی؟ دعا جون تو واقعا نمیبینی؟ اوایل ازدواج همه چی قشنگ پیش میره، فقط قربون صدقه هم میرن. دعا یه سال دیگه اون خانواده سوارت میشن. حالا میبینی. مامان جون چرا باید سوارم بشن آخه؟ چون رو سری سر میکنن یعنی بدن؟ آره دعا جان موضوع خوب بودن یا بد بودنشون نیست. تو دختر فهمیده‌ای هستی، چطور اینو نمیبینی؟ موضوع فرق بزرگ بین ما هست. دختر تو کجا اونا کجا؟ مامان من زن فاتح شدم نه خانواده‌اش. خواهشاً مزخرف نگو. همه ی تازه عروسا خودشون اینطوری گول میزنن. زندگی اینطور نیست سرکار خانم. خانواده‌اش هرچی هست فاتح هم همونه. حسن هم همچین آدمی نیست. فاتح کاملا مدرن و خوب و با ملاحظه است. مامان جون فهمیدی؟ متاسفانه زیر درخت سیب آلو نمیافته. چون بابا ترکت کردی اینطوری میکنی مگه نه؟ ببخشید؟ خودت خوشبخت نشدی. باور نمی کنی کسی بتونه خوشبخت بشه. خبر ازدواج بابارم که گرفتی دیگه گیر دادی به من. تو چی گفتی؟ مامان منظور من این نبود. به خدا اشتباه فهمیدم. بعد از این همه اتفاق برگشتی اینو به من میگی ها؟ دستت درد نکنه. مامان من نمیفهمم چی میگم. خب منم یکم عصبانی؟ شما چرا عصبانین خانم کشید ها؟ شما با مردی که نمیشناختین ازدواج کردین عصبانین؟ شما وارد یه خانواده مذهبی شدین عصبانین؟ شما چرا عصبانین خانم؟ من نمیفهمم. مامان جون من نمیخواستم اون دعا خواهش میکنم بسته. باورم نمیشه تو دختر منی. واقعا باورم نمیشه تو با من این کارو کردی. باورم نمیشه. واقعا باورم نمیشه. مامان معذرت. خواهشاً گورتو گم کن. بیشتر از این اعصاب منو خورد نکن. تو چه شد یهو؟ فاتح من ترسیدم. از چی ترسیدی؟ نمیدونم. خب من فرق دارم. ازم خوششون نیومد. عزیزم چرن نگو. مگه چی دیدی؟ مگه نمیبینی؟ فوراً پرسیدن تو حامله ای. جلوی همه آبروم رفت. خدا میدونه دربارم چه فکری میکنن الان. دعا منو ببین. منو نگاه کن. کجا رفت عشق من که به حرف هیچ کس اهمیت نمیداد و رو پای خودش وای میستاد؟ نمیدونم. فکر کنم غیبش زدی. دعا کسی دربارت فکر بد نمیکنه، اونم تو این خونه. با وجود من زنده داشتم یکم زبونش تنده، قبول دارم، اما اونم از رو فضولی میپرسید وگرنه قصد بدی نداشت. اون چرا بی حجابه؟ یعنی چی؟ خب مادر و خواهرت. یه لحظه، این که مادر و خواهرم حجاب دارن تو رو اذیت میکنه؟ نه منظورم این نبود، به هیچ وجه اصلا. خب نیلای یه کمی فرق داره. حجاب یه انتخابه، بی حجابی هم همینطور. انتخاب نیلای اینه، اینطوریه. یعنی مامان و بابات ازش عصبانی نشدن؟ البته که نه، چرا عصبانی بشن؟ فهمیدم. آره من فهمیدم نگران چی هستی، اما نباش. تو این خونه هر کی اراده خودشو داره، البته تو چارچوب احترام.
بچه ها داشتم دنبالتون میگشتم. با پدرتون حرف زدم. قرار شد محرمیت و عقد رسمیتون همزمان باشه. فردا روز خیلی خوبیه. حاجی محمدم فردا صبح میاد. باشه مامان جان، هر طور صلاح میدونین. دعا جان تو هم موافقی؟ باشه. خیلی خوب باشه. بیا دخترم بریم اتاقتو نشونت بدم. بیا دخترم بیا. اتاق تو اینجاست. داخلش سرویس بهداشتی هست. حوله تمیزم گذاشتم. اگه چیزی لازم داشتی میتونی با خواهرات حرف بزنی. اتاق منم اینجاست. پیش منی. میتونی بیای پیشم. صبح اول وقت با هم میریم. هم برای محرمیت هم برای عقد رسمی لباس مناسب بخریم. خوبه؟ نه نیازی نیست. ممنونم. مگه میشه عزیزم؟ یه عمر از این روزا یاد میکنی. بعدش هم خدا بخواد یه مراسم دعا هم میگیریم. تو راحت باشه. اینجا دیگه خونه تو هم هست. خیلی ممنونم. من و آبجی نورسماد صبح برای نماز صبح بیدار میشیم. یعنی از صبح زود بیداریم. خب دیگه استراحت کن. صبح به خیر و خوشی بیدار بشیم و با یه خواب راحت به یه صبح آروم. باشه. شبتون بخیر. خوب بخوابی عزیز دلم. خانم میگم تو یه پادرمیونی میکنی وگرنه اینا میافتن به جون هم دیگه. نکرد جلوی زبونشو بگیره. آدم به مادرش مگه همچی حرفی میزنه؟ این شعلم چرا اینقدر دیر کرده نمیفهمم. با کی کار دارین؟ منم. ببخشید به جا نیاوردم. مهمون آذرعشق ارسلانم. بگم کی اومده؟ بگین پرنسس مارگارت اومده. کی؟ بگین مارگارت از انگلیس اومده. اونا خودشون میفهمن. خدایا باورم نمیشه هرچی خله چله گیر من میفته آخه. ببین اول صبحی درگیر چی شدم. 6 ماه از اینجا رفتم و میپرسم شناختی میگه نه. بفرمان مارگاریت خانم منتظرتونم. متشکرم ممنون. نایس تو میت یو. دوبله شده در استودیو جن. فاتح تصمیم گرفتین عروسی رو کجا میگیری؟ راستش دعا زیاد تمایل به عروسی نداره. احتمالاً تو هتل جدیدمون میگیریم. عروسی ما که اونجا نبود. نیلای جون سر عروسی ما هتل هنوز کامل نشده بود. باشه بی انصافیه. میتونستیم ما هم توی هتل 7 ستاره عروسی کنیم. آی تو رو خدا مزخرف نگین. مگه ستاره میشمارن چه خبره؟ آبجی حق با تو، اما مهمترین روز یه دختر عروسیشه. اگه با دعا بود تو باغ میگرفت. برای همین با دعا نیست. من یه آدم سرشناسم. باید در شأن خانوادمون باشه. به خانومتم بگو سوسول بازی در نیاره. باشه بابا. عبدالله خان بیا از اینا بردار. برکیه که دوست داری. نه الان نمیخوام. نه خیر. یعنی چی نمیخوام؟ با دسته خودم درست کردم. باید بخوری. پنبه بانو جون مگه اونو واسه من نپخته بودی؟ بیا باید یکم مزه کن. خانم میلشو ندارم. نمیخوام نداریم. به خاطر تو برک پختم. باید بخوری. میگم نمیخوام. خواهش کردم آقا یکم مزه کن. مگه چی میشه؟ خب چطوره؟ خوبه مگه نخوشت اومد؟ یه بارم مستقیم حرفتو بزن خانم. از دست تو چاق شدم. شکم آوردم. خوبه نوش جونت. واسه این که بیشتر حرف نزنی دهنتو پر میکنم. خدا دیوونه. بگو ببینم چی میخوای؟
بابا چی قراره بگم؟ چون دوست داری برا درست کردم دارین بی‌انصافی میکنین ها. ای بابا تو کله سحری اگه حرفی نداشته باشی وا نمیسی اینجور چیزا بپذی. خیلی خوب میگم زودتر عروسی رو بگیریم. خب تو شکمش بالا نیامده. خیلی خوب خیلی خوب. اومد. این همه سال چیا تو 10 دقیقه است دنبال جا پارک هم باورت میشه؟ حالا جای پارک و ول کن. تو اتاق قیامت به پا شده. برو به دادش وسط قیامت شعله‌ام برسه چه شبم. خیلی خوب حالا برو به جون. من اومدم. خاله جون. وای خدای من، خواهرزادم بهم گفت خاله جون. آروم باش، راحت با هم صحبت کنیم ببینم چی شده. اوضاع خیلی خرابه. دعا ادا در نیار. چرا گریه میکنی؟ دلیلی واسه گریه وجود نداره. چطوری سرگروهبان؟ شعله حوصله شوخیای مسخرتو ندارم. مدرسه دیر شده. باشه خب یه بارم دیر برو. پرنسسمو ناراحت نکن. آها پرنسس. اشکاتو پاک کن. آفرین عزیزم. گریه ممنوع، فقط خنده. خب آهنگ خوبی میشه ها. شعله الان وضعیت جدیه و این شوخیای مسخرت هم جو آروم نمیکنه، بدتر میکنه. تمومش کن. عزیزم میدونی که من همینم. تو ملکه الیزابت مامانمونی، منم مارگارت جنجالیم. خیلی خوب بابا، خیلی خوب ساکت شدن. خب مگه چی شده؟ ازدواج کردن. خوشبخت نباشه جدا میشه، تموم میشه، میره. دنیا که به آخر نرسیده. حاملم هست خانم. پرنسسمون حامله است. حالا فهمیدی؟ چه بهتر. خب با بچه بازی میکنیم. فقط اینه که حامله شده یه وقتایی سر یه چیزای زیادی اغراق میکنی ها. خاله جون، مامان خانواده فاتحو نمیپسنده. مادر و خواهرش با حجابن آخه. خب به ما چاخه باشن. تازه مادر شوهر تا هر یه قرن یه بار میبینی. عید به عید یه شام با هم میخورین تموم میشه. اگه تونستی اینو به مامان بگو. حالا دانشگاه تو دیر نشده؟ باشه الان میره. بجم سریع بی زحمت. مامان به خدا معذرت میخوام از همه چیزایی که الان گفتم پشیمونم. به خدا نمیخواستم اونطوری بگم. مامان بهت قول میدم درسمو ول نمیکنم. باشه بهت قول میدم. قول دادم دیگه. تو برو بسپرش به من. عقل تو سرش گذاشتی. آفرین. خواهش میکنم، قابلی نداشت. دعا رفتش. زود باشین بگین ببینم چی شد، برام تعریف کن. باید برم مدرسه. گوشیم کجاست؟ آذرخش به مدرسه زنگ بزن، بگو یه ساعت دیرتر میری. اینطوری دانش آموزات هم یه نفس راحت میکشن. شعله بس کن. حوصله تو یکی رو ندارم. اعصابم به حد کافی خورد هست. باشه صبر کن. یه پیشنهاد دارم. با هم بزنیم بیرون، من میرسونمت. تو راه هم یه کافه پیدا میکنیم، یه قهوه با هم میخوریم، چون هوای خونه خفم کرده. اگه میگی من قهوه نمیخوام، میل ندارم، بمونیم اینجا با هم قرقرای مامانو تحمل کنیم. هر جوری میلته خانم. خیلی خوب باشه بریم. بی ادب. یادت نره کیفتو برداری. به ببین کی اینجاست. چرا نگفتی فامیل شدیم؟ متاسفانه. خب خانم مدیر نظرش چیه؟ چی باشه؟ چه میدونم. عموم زنمون با حجابن. خب مذهبین. خانم مدیر نزد به سیم آخر. انگار خانواده تو زدن که بدو اومدی نه اینجا. اتفاقا کسی چیزی نگفته. صبح تو خونه از بابام شنیدم. یعنی بابا چیز دیگه ای نگفته؟ آره میگم که نگفته. چرا گیر میدی؟ در ضمن بابای من همچین آدمی نیست. چی میگی واسه خودت؟ بابای تو نیست اما مامان من هست. آره اینو میگی؟ خیلی ببخشید ولی مامان تو هممون میشناسین دیگه. میدونیم که یه خانم مهربون و دوست داشتنی نیست. مهدی خان با حرفای مفت سرمو بردی. این برام به مردم نگو با هم فامیل شدیم، چون که من فامیل تو نیستم. حله روانی. یعنی زنه و دخترش کامل با حجابن؟ آره؟ بله شعله. باباشم تسبیح به دسته؟ بله هست. دعا از عشق کور شده، هیچی رو نمیبینه، حواسش نیست چی قراره بشه.
فردا امر و نهیاشون شروع میشه. دانشگاه نرو، بمون خونه. آذرخش تو بشین خودتو تیکه پاره کن. مگه میتونی جلوی آینده رو بگیری؟ تو هم که دیگه بچه نیست. اگه این اتفاقا بیفته خودش حلش میکنه. اگه نتونه چی؟ اگه افسرش بیفته دستشون چی؟ آذرخش به خدا خفم کردی. اگه اینطوری شه، اگه اونطوری شه، بذار راحت باشم، ولش کن. انتخاب و تصمیم خودشه. تو بچه نداری، نمیفهمی اینا رو. بله، اینم بزرگترین دفاعیه همه مادراست. وای مادری رو انقدر گنده نکنین خواهشن. فقط مادرها میدونن چی درسته چی غلط. ببین اینقدر منفی نگاه نکن. از کجا معلوم؟ شایدم خیلی خوشبخشن. اگه میشنیدی به هم چیا گفت؟ معلومه میگه خوب، عصبانی، قبول، اما کشش نده. من چک کردم، خیلی هم ثروتمندن. به من چه شله؟ به من چه؟ اصلا کل شهر رو بخرن. وقتی مغزشون بسته از پول به چه درد میخوره؟ من دیرم شده دیگه، باید برم. بله آذرخش خانوم، منم پنبه، حالت چطوره؟ سلام پنبه خانوم، خوبم. شما چطورین؟ منم خوبم، خیلی ممنونم. این چند لحظه قبل به دعا جون زنگ زدم، گفتم شماره مامان جونتو بده. ببینم مزاحمتون که نشدم. نه بفرمایید. آذرخش خانم جون، دیشب هممون یکم مضطرب بودیم، نتونستیم خوب با هم گرم بگیریم. میگم اگه برنامه ای ندارین امشب شام تشریف بیارین خونه ما، در مورد عروسی با هم صحبت کنیم. پنبه خانم، من امروز خیلی کار دارم. از مدرسم دیر در میام، هنوز نتونستم به مدرسه برسم. باشه یه شب دیگه. باشه حتما. پس فردا ببینیمتون ها. دوبله شده در استودیو جرمی. باشه فردا خوبه. باشه فردا منتظرم. چی دوست داریم براتون درست کنم ها؟ به زحمت نیافتین. چه زحمتی عزیزم. مادر عروسم اولین بار میخواد بیاد خونه من. خودتونو خسته نکنین. شما نزاکت به خرج میدین، پس من خودم یه چیز خوب براتون حاضر میکنم. خیلی ممنون. به امید دیدار. به خدا میسپارمتون. روزتون خوش. پنبه جون چی گفت؟ میگه شام بیاین اینجا یخا آب شه. تو رو خدا منم بیام. شله داری میخندی اما گریه داره. باشه چشم. میگه از عروسی حرف بزنیم. اوف واقعا دیوونه میشن. اینا چه کشت مردی ازدواجن. آره خب اینا همینه. من دیگه میرم. باشه به سلامت. آقا مجتبی خوب بپیچونشون، باشه محکم باشن، تو باد تاب میخورن، قشنگه. چشم من بخونم، نگران نباش. ممنونم، خسته نباشی. سلامت بشی. وای ممنونم دخترم، خدایا به امید تو. نورسما کجاست؟ تو سالن بودش. تو امروز برو اتاق فاتح و دعا، اونجا رو قشنگ تمیز کن باشه، اما بعدش حتما پنجره رو باز کن، بوی شوینده نمونه. بچه حامله است، ممکنه اذیت شه. متوجهی؟ چشم خانم. نورسما با تو هم دختر جون، چرا نمیشنوی ها؟ کجایی تو؟ ایرپاد رو گوشم بود. چی شده مامان؟ وای تو رو خدا یکم لبخند بزن. آذرخش خانم اینا فردا شب اینجان. پاشو غذا درست کنیم. خب زنی که آدم حسابمون نکرد، اون وقت حالا واسش غذا درست کنیم؟ همش برای خوشحالی برادرته، میفهمی؟ خیلی خوب باشه. پس از بیرون سفارش بده غذا بیارم مامان. چرا باید زحمت بکشیم؟ تو کی دیدی که من برای مهمون از بیرون غذا سفارش بدم ها؟ زشت دخترم. مامان عزیزم مگه خودت نگفتی از ما خوششون نیومده؟ اون یه حدس بود. نزن زیرش لطفاً. پنبه خانم منم اونجا بودم، دیدم نگاه و رفتار اون زنه. بعدش هم چرا ما اصلا خواهیم واسهشون خودشیرینی کنیم؟ اونا باید دم ما رو ببینن مامان. دخترشون عروس همچین خانواده‌ای شده، تو ناز و نعمت قرار زندگی کنه. برن شکر خدا کنن. دیگه چی میخوان؟ دخترم خب این زنه یه کمی ایدئالیسته. همین
گوره بابای ایدئالیستیش. دخترم دارن میان. پاشو بیا کمکم کن. بیا. اوف مامان، تو این خونه این همه خدم و حشم هست، بازم یه پامون تو آشپزخونه است. من که اصلا درکت نمی کنم. به خدا یه زن خونه غذاشو خودش میپزه. تو هم به مادرت یکم کمک کن که پات ثواب نوشته بشه. خب بیا بریم. بودو دختر. ارائه شده توسط وبسایت مووی باس. شوخی میکنی؟ اوضاع خرابه. مامان همیشه زن جدی بود ولی هیچ فکر نمی‌کردم اینقدر بی‌ملاحظه باشه. با من مثل دشمنش رفتار میکنه. امروز اگه خالم نبود بحث بالا میگرفت. منم یهو وسط حرف از کوره در رفتم، حرفای بدی زدم. من که نمیفهمم. همه میخوام بچهشون با یه آدم ثروتمند ازدواج کنه. مامان تو برعکسه. همینه. خب از دید مامان من چیزای مهم موفقیت، حرفه است. یعنی نسلش منقرض شده. بله، اما نمیدونم چیز خوبیه یا بد. شاید نمیدونه خانواده‌شون ثروتمندن. بعد از تحقیق شاید نظرش عوض شه. عوض نمیشه یلیز جون. مامانم طرز فکرش خیلی ثابته و غیر از نظر خودش به نظر هیچ کس احترام نمیذاره. بفرما. شروع شد. چی شده؟ بابام زنگ میزنه. چشمت روشن. الو بابا. زود باشین اینجا وای نسین بچه ها. هر کی بره سر کلاسش. میرنه تو که باز اتو نکردی. زود باش اتوش کن. دفعه بعد اتو زده بیایی یا خانوم. بله خانوادمون مزدوج شدن. آره خب بشن چی میشه؟ چیزی نمیشه خانوم. گفتم تبریک بگم. برای تبریک اینجا جای مناسبی نیست مته. من مدیر تو هم دانش آموز من. صحبتمون فقط درباره درسه. مفهوم بود؟ مفهوم بود خانوم. هیئت امروز حکم کتبی رو به هم میرسونه. بهتره بشینی و نگران اون باشی. سلام دادیم پشیمونمون کرد یوبس. داداش گفتم یه قهوه بخورین. خوش اومدی داداش. تشکر. بفرما بشین بگم بیارن. دوتا قهوه تلخ برامون میاری؟ چی شده داداش؟ تو کم میومدی اینجا. یه کم حالم گرفته است. متوجهم. دیشب یکم ناراحتت کردم. بچه های امروز فرق میکنن. ما بچه بودیم بی اجازه مادر پدرمون پامونو از در خونه بیرون نمیذاشتیم. عامر اومده میگه من ازدواج میکنم. وضعمونو که میبینم میگم شایدم کار اونا درسته. چیش درسته عامر؟ من و زنداداش 35 سال ازدواج کردیم. یه ازدواج سنتی بود. شکر خدا خوش و خرم زندگیمونو میکنیم. چه عرض کنم داداش، من خوشبخت نشدم. اون فرق میکنه. شروع نکن داداش. سر هیچی به فاتح فشار نیار. مشخص دختره رو دوست داره، راضیه. غیر از خوشبختی فاتح چی میخوایم مگه؟ به هم نگو برخورد و رفتار اون زن رو ندیدی. آذرخش خانم، یه چند وقتیه که تو خرید مواد غذاییمون کم و کسر داریم. دوربینای مداربسته رو چک کردم. کی؟ گلتن. مطمئنی؟ چون گلتن مدت هاست که اینجا کار میکنه و اینکه مطمئنم. بفرمایید. تعریف کن ببینم از این زن چی میدونی؟ مدیر مدرسه متخانه. تو دانشگاه تازه تأسیسشون هم قراره تدریس بکنه. باهاش آشنا شدی؟ پس چیزی شده؟ یه اوقات تلخی کوچیک بود رفت شد. بفرما. این زن مشکل داره عامر؟ نه نیست، به خاطر شغلش یکم جدیه. تو سالها به زنداداش عادت کردی، به نظرت یکم عجیب. من زنداداش تو میذارم رو سرم. این دیگه چیه؟ برج زهرمار. برای همینم شوهر بالا سرش نیست. داداش مبادا پیش خودش همچین چیزایی بگی.
بدتر باتون سر لج نیفته. جرأتشو نداره. من فکر پسرمم. تو میدونی مصطفی سر کار یکم بی دست و پاست. خب من بعد از تو دلم فقط به فاتح گرمه. اونم بره چی کار کنم؟ نمیره داداش جان، نمیره. کجا قراره بره؟ ازدواج که رفتن نیست. چه میدونم، جوانای امروز طرز فکرشون فرق داره. بچه‌م که تو راهه. بچه که هست بخوای نخوای باید بیشترم کار کنی. داداش خودتو اذیت نکن، همه چی رو به راه میشه. میگم چطوره با این زن تو حرف بزنی؟ درباره چی؟ تو راحت تر ارتباط برقرار میکنی. بهش بفهمونی لازم نیست انقدر بترسی. از من میشنوی چندان نیاز نیست، اما خب اگه تو بخوای باشه حرف میزنم. میخوای به هم بگی چه اتفاقی افتاده؟ خانم بعد از فوت شوهرم حقوقم به خرج زندگیم قد نداد. بیا بردار. زندگی که چه عرض کنم، شکممونم سیر نمیشد. باور کنین اگه مجبور نمیشدم نمیکردم، اما بچه ها گشنه بودن. برای همین چند تا سیب زمینی و پیاز برداشتم. من دزد نیستم، فقط مونده بود خرجم. خلاصه باز خوبه بابا طرف منه. چی گفت؟ نظرش چیه؟ هیچی، میگه حرفای مامان مسخره است. باز خوبه، بگو با مامانت حرف بزن. حالت خوبه یلیز؟ اصلا فکر خوبی نیست. آخه با دعوا مرافع جدا نشدن، اما وقتی هیچ مشکلی نداشتن بابا ولش کرد. خب دو آگاهی نبودن هیچ مشکلی خودش یه مشکل خیلی بزرگه. آره خب اینم هست، اما بابا از قانون خشک مامان خسته شده بود. بابا مرد آزادیه، اما الان ازدواج کردنش دلم واسه مامانت سوخت. ولش کن. خب میخواستی که ملایم تر باشه. نمیبینی با من چی کار میکنه؟ ولش کن، حداقل بابات پشتته، خیلی خوبه. گفت عروسیت میام، تنهات نمیذارم، ببینیم وقتی اومد چی میشه. دوبله شده در استودیو جیم. 100 جور غذا داری میپزی مامان. حیف این نعمت به خدا. خونه ای ما هیچ وقت غذا اصراف نمیشه. نمیفهمم چرا این جریان برات انقدر سنگین میاد ها؟ خب آخه انگار از خاندان سلطنتی میخوان بیان اینجا. این همه بریز و بپاش واسه چیه؟ نمیشه دخترم، اولین باره دارن میان خونه ما. بنده خدا شاغله، کل روز خسته میشه، خسته و کوفته داره میاد خونه ما. بیچاره کو میکنه، میره مدرسه جلو میده دیگه. تو چرا از ملاقات اول باهاش دشمن شدی؟ زنی که همچین دختری بزرگ کرده به چه درد میخوره؟ تو هم لطفاً زیاد تو چشمت بزرگشون نکن. منظورت از همچین دختری کیه نورسما؟ کی میتونه باشه مادر؟ عروست دیگه. عروسی که صبح آدم حسابت نکرد بیاد سر میز صبحونه مامان جون. هنوز عادت نکرده، بهش زمان بده. یه وقت بهش چیزی نگیا ناراحت میشه. چی قراره بگم؟ اصلا به من چه؟ اما بابا هم فردا پس فردا از کوره در میره، گفته باشم. صبح کم مونده بود عصبانی بشه، فقط همین یه مدل عروس رو کم داشتیم. واسه زن حامله عروسی میگیرین؟ به کارت برس. دیگه تکرار نشه ها. داری غیبت میکنی، گناه داره. آخه این چه حرفیه؟ آخ منو به حرف گرفتی، نمازم دیر شد. دخترا شما هم یکم استراحت کنین، نمازتونم قضا نشه باشه؟ خانم تو وضو داری ها؟ بله مامان جون دارم. خب پس چرا هنوز نشستی؟ بودو دیگه، دنیا کار دارم دختر. خب دانش آموزای عزیز،
میدونم تا تعطیلی مدرسه چیزی نمونده، اما برای اینکه وقت تلف نشه خواستم همین امروز بهتون اطلاع داده باشم. ممنون میشم با دقت گوشتون با من باشه. همونطور که میدونین توی غذاخوری مدرسه برای شما چند مدل غذای مقوی و مفید پخته و سرو میشه، اما از خیلی از این غذاها، یعنی خیلی از این مواد غذایی بدون استفاده دور انداخته میشه. ما هم یعنی هیئت مدیره این مدرسه برای جلوگیری از این اسراف و اینکه برای کمک به عزیزانی که توی امرار معاششون دچار مشکل میشن تصمیم گرفتیم یک کمپین راه بندازیم. خب سکوت لطفاً. از این به بعد آخر هر هفته توی مدرسه یک مراسم غذا برگزار میشه و این مراسم کاملا رایگان خواهد بود. دانش آموزایی که میخوان میتونن داوطلبانه توی این مراسم به ما کمک کنن و این کار به عنوان نمره انضباطی براشون در نظر گرفته میشه. افراد تنگ دست و تو محدوده مدرسمون و اینکه اگه از پرسنل مدرسم کسی احساس میکنین نیاز داره توی این مراسم غذایی میتونین به صورت رایگان بهشون کمک کنین. خب حالا دانش آموزایی که میخوان آخر هر هفته داوطلبانه با ما کار کنن فردا برای اسم نویسی به امور دانش آموزی مراجعه کنن. دیگه میتونید تشریف ببرید.